آیا امکان داره مرد متأهل بتونه همزمان دوست دخترم داشته باشه؟ تا حالا شده حس بکنی مردا یه جورایی دو تا مجموعه قانون کاملا جدا برای رابطه‌های یواشکی و ازدواج دارن. مثلا همون کسی که میگه من به عمق شخصیت آدما اهمیت میدم، ممکنه توی پارتی جذب کسی بشه که فقط ظاهرش ترند شده. به نام خالق عشق و جذابیت، من حسین رادی، روانشناس و کوچ روابط عاطفی ام. تو کانال لاورا ما بدون قضاوت و با زبان خودمونی رازهای ارتباطات انسانی رو شفاف میکنیم. امروز میخوایم با هم یه سفر علمی و در عین حال خودمونی رو به ذهن مردا داشته باشیم. دقیقاً موقعی که دارن برای یه رابطه تفریحی و یا رابطه جدی تصمیم میگیرن. بخش اول وقتیه که آقایون برای روابط تفریحی و کوتاه مدت سرمایه گذاری میکنن. تصور کن یه مرد داره مثل گیمر استراتژی بازی رو برای یه مأموریت کوتاه مدت تنظیم میکنه. هدفش حداقل سرمایه گذاری و حداکثر لذت و کمترین دردسره. از دید تکاملی این رابطه فقط برای لذت فیزیکی طراحی شده. یعنی تقریبا 90% ارتباطش بر پایه هیجانات فیزیکی و جنسیه، مثل پوست شفاف، موهای سر پرپشت یا اندام متناسب. اینا همه از نظر ناخودآگاه یه مردی که دنبال رابطه‌های کوتاه مدته به معنای زن خوب تفسیر میشه. یعنی دقیقاً مثل این میمونه که دارن یه ماشین اسپورت رو صرفاً برای سرعت و طراحی ظاهریش انتخاب میکنن، بدون اینکه به مصرف بنزین یا حتی فضای صندلیاش فکر بکنن. در دسترس بودن جنسی هم یه معیار دیگه برای روابط کوتاه مدت این دسته از مرداست. حتی اگه یه خانم از نظر فیزیکی شبیه یه ملکه جذابیت باشه، اگه مردی که دنبال رابطه تفریحیه احساس بکنه دسترسی به رابطه جنسی با این فرد بدون تعهد بلند مدت ممکن نیست، به سراغ گزینه‌های بعدی میره. اینجا در دسترس بودن یعنی تمایل طرف مقابل برای برقراری رابطه بدون انتظار سرمایه گذاری عاطفی یا مالی. درست مثل خریدن از یه فست فود که میخوای سریع و بدون تشریفات سیر بشی. معیار دیگه برای این مردا بی درد سر بودنه. ممکنه یا خانم هم جذاب باشه و هم در دسترس، ولی اگه مرد حس بکنه بعد رابطه قراره با درامای احساسی، تقاضای ازدواج پنهانی یا فشاری برای ازدواج روبرو بشه، به سرعت فرار میکنه. این مردا و پسرا در واقع ضریب دردسر یه دختر یا زن رو میسنجن. اگه طرف مقابل بی قید و بدون توقعات پیچیده باشه، چراغ سبز نهایی رو روشن میکنن. بخش دوم جاییه که آقایونی که برای روابط بلند مدت و اصیل تلاش میکنن رو مشاهده میکنی. اینجا دیگه همه چیز فرق داره. مرد داره کل منابع مالی، عاطفی و زمانی زندگیش رو سرمایه گذاری میکنه. پس معیارها از بیس تفاوت دارن. دقیقاً مثل انتخاب یه شریک برای راه اندازی یه استارتاپ پرهیجان. معیار اول این مردا چیه؟ معیار اول این دسته از مردا که دنبال رابطه‌های طولانی مدتن وفاداریه. از دید تکاملی بزرگترین ترس یه مرد اینه که منابعش رو صرف فرزندی بکنه که از نظر ژنتیکی مال خودش نباشه. پس وفاداری تنها یه فضیلت اخلاقی نیست، بلکه یه ضرورت تکاملیه. مثل سیستم امنیتی خزانه ملی که باید تضمین کنه هیچ سرمایه‌ای به بیرون درز نمیکنه. معیار دومشون شخصیت خوب و مهربون طرفشونه. اینکه مادر آینده فرزندام چقدر مهربونه. مردا ناخودآگاه دائما 3 سوال کلیدی از خودشون میپرسن. آیا این خانم میتونه مادر دلسوز و باهوشی برای بچه‌هام باشه؟ آیا در شرایط سخت مثل ورشکستگی یا بیماری کنارم میمونه؟ و آیا میتونه فضای خونه رو به یه پناهگاه امن تبدیل بکنه؟ پس شخصیت خوب در واقع یعنی صلاحیت مادری و شراکت توی بحرانه. معیار سوم این مردا چیه؟ ثبات عاطفیه. مردا از درامای احساسی بی ثبات فراری هن. اونو به دنبال زنی میگردن که تو شرایط فشار منطقی باقی بمونه، عصبانی نشه و نقش لنگر آرامش رو بازی بکنه. و اینجاست که میبینی چرا بعضی از مردا با خانومشون سر این موضوع دعوا میکنه. تصور کن یک کشتی توی طوفانه. ثبات عاطفی یعنی کاپیتانی که مسیر رو گم نکنه. اینجا در واقع کاپیتان باید مرد باشه، نه زن. اما متاسفانه خیلی از مردم متوجه این موضوع
نیستن و باید با مشاوره یا برگزاری آموزش‌های مختلف اینا رو یاد بگیرن. بریم سراغ معیار چهارم این دسته از مردا. جذابیت فیزیکی، حداقل استاندارد زیبایی رو مد نظرشونه. برخلاف رابطه کوتاه مدت، اینجا جذابیت فیزیکی در اولویت آخره. مرد فقط به دنبال یه حداقل قابل قبول میگرده که براش جذابیت بصری داشته باشه. در واقع ظاهر اینجا نقش پذیرش اولیه رو بازی میکنه، نه دلیل اصلی انتخاب. خیلی خوب، حالا بیا با هم بررسی بکنیم ببینیم چطور میشه وقتی به عنوان مرد همزمان هم شیرینی رابطه آزاد رو میخوری و هم امنیت ازدواج رو میخوای داشته باشی. اینجا باید با خودمون رو راست باشیم. تصور کن داری همزمان با دو تا نقشه کاملا متفاوت توی شهر گم شده هستی. یکی میگه برو شمال، یکی میگه برو جنوب. این دقیقاً همون حسیه که وقتی میخوای همزمان هم تک همسری رو تجربه بکنی، هم تکامل مجردی رو ادامه بدی. این استراتژی نه شرافتمندانه است نه پایدار. دو تا نقش کاملا متضاد رو بازی میکنی. از یه طرف میخوای پارتنرت باورت کنه که فقط مال اونی، از طرف دیگه داری توی فضای مجازی یا واقعی دنبال آپشنای جدید میگردی. این بازی نه برای تو برده نه برای طرف مقابله. در نهایت تو بازنده اعتماد به نفسی و اون بازنده اعتماد به رابطه است. تو داری روی دو تا صندلی میشینی که فاصلهشون روز به روز بیشتر میشه. رابطه عمیق عاطفی نیاز به سرمایه‌گذاری تمام وقت داره. همون انرژی که میذاری برای جذب و حفظ دوست دختره، همون موقع داری از حساب همسرت برداشت میکنی. اینطوری تو بلند مدت هر دو تا رابطه رو نیم بند میکنی. پس خودتو گول نزن. این بازی فقط تأخیر توی انتخابه، نه هوشمندی تو. نکن داری با این کار گزینه‌هات رو باز میذاری، فقط تصمیم گیری رو به عقب میندازی و هرچه این بازه طولانی تر بشه هم خودت بیشتر خسته میشی، همون آدمایی که باهاشون ارتباطی صدمه میبینن. هویت تو دچار شکاف میشه، مجبوری جلوی دوست دخترت یه آدم باشی، جلوی همسرت یه آدم دیگه و این نقش‌ها کم کم مرزهای هویتی واقعی تو رو محو میکنه. در نهایت فراموش میکنی که اصلاً بدون این ماسک‌ها هم کی هستی. خلاصه اینکه مغز انسان برای تک‌کاری توی عشق طراحی شده، نه چند کاری. وقتی داری همزمان برای دو نفر انرژی عاطفی میذاری، در واقع داری کیفیت ارتباطت رو با هر دو به خطر میندازی. یادت باشه بزرگترین نشانه بلوغ عاطفی نه تعداد رابطه ها که عمق رابطه است. امروز زمان انتخاب آگاهانه برای خودت، برای آیندت و برای کسایی که شایسته عشق بیریای تو هستن. خب به پایان این سفر شفاف رسیدیم. امروز سعی کردیم بدون قضاوت نقشه ذهنی مردا رو رمزگشایی بکنیم. اگه این ویدیو براتون جالب بود حتما تو کامنت ها بنویسید. یادتون نره آگاهی از این استراتژی‌ها به معنای تایید یا رد اونا نیست، بلکه ابزاریه برای درک بهتر خودتو طرف مقابله. تا ویدیو بعدی مراقب خودتون و قلباتون باشید.